خونه روبری مال این چی بود؟ ماش رمضان بود. این ماش رمضان بود. این مغازه مال رئیسی بهش میگفت. اول مال آجبو بود، بعد رئیسی که چیزی میکنه بقالی داشتینا. یه مال ماش رمضان بود، یه مال محمد آموغلون بود. بعد چه مال علی مشت علی بود و خاله اشرفی. این خونه که میخواد مال به همون حاج خلیل بود. اینا دیگه این خونه یه کوچه بود، مثلا به حساب مشنگهدار بود، اینجا خونهشون بود. مشنگهدار اینجا خونهشون بود. یه آدم واقعا با احترام، واقعا با تربیت، خیلی با شخصیت. بعدش میخورد به کوچه مثلا همسایه‌های دیگه ته کوچه دیگه همینجور خونه داشت، همینجور ادامه داشت تا بره جلوتر. دیگه همه شد مغازه. نه همش خونه نه که رنبیده، الان مشخص نی کوچه بی کجا هست. الان میرسیم به ته کوچه که الان میخوره به همون خونه ما به حساب. این کوچه مثلا اینجا که شما میگونی، مثلا این کوچه مثلا در میبینی، این در حیاتی بود که ما از اینجا میرفتیم توی خونه. توی خونه مثلا خونه چی به حساب؟ خونه یه خونه بود به نام مال خونه حاج اسدالله و اینا بود، ولی شریک الملکی بود. کاویانی توش میشنست، مثلا خود حاج اسدالله اینا مادرش اینا میشنست و چیز دیگه همسایه‌های دیگه بچه‌های مثلا خواهر سیری قهرمانی اینجا میشنستن که خونه ایبرن مال یکی دیگه بود. واقعا دیگه خراب شده، کوچه نمونده. کوچه هم که چون ملاحظه کوچه بود بالاخره خونه یه در خونه ما از این بر باز میشد که الان حیات بزرگی بود که دو قسمت شد، که الان قسمت او بر ما دیگه گیر ما اومد، قسمت گیر ای که دیگه اومد که دیگه همینجا دیگه بود دیگه تموم شد. از را باز بریم بیرون. باز رو همین تو کوچه جاوید ها از اون مشکل نه، فقط خودتون کجا به دنیا آمدید؟ اما هم تو کوچه اوبریه. خب بریم همون کوچه اوبری. یعنی برشم از این بر بود ما دیگه دو در شد. این کوچه شما هستا. آها. این خونه ته کوچه که اینجا رو نگاه بکنه که الان شده آپارتمان به نام ولیدشتکی بود که الان درش رو سفیده ها. این کوچه اینجا ولیدشتکی میشنستن، اونا خونهشون اینجا بود که الان شده آپارتمان. خونه ایبرم که به اجازت بله مال آقای اختراعی بود. مال اختراعی بود که بچه‌هاش توش زندگی میکردن و حاج عبدالخالق بود، خدابیاز مشکرین بود، رحمان بود، همه حسین جواد مثلا حمید، نه همشون اینجا زندگی میکردن و رو همه خالجه اونا بعضی هاشون که به رحمت خدا رفتن رو همشون شاد باشین. البته خونه دو طرف بود، دو تا حیات بود که الان شده آپارتمان.
آپارتمان با خونه خوبی. بله وای داد بیداد خونه چی بود چی شد آقا. بله حاج حسین هم حرف می‌کنه. این خونه مال حاج حسین بود. خونه دومش بود. خونه اولش اونجا بود که دش باشه چون سردرش قشنگ. آه این همین به خونه مال حاج حسین. این خونه رو که ملاحظه می‌فرمود مال حاج حسین حاج وز بود، اسم پدرش حاج وز. و از کارش هم زغال نامی بود، کار خودش نه کار نمی‌کرد، کارگر بود، شاگرد می‌کرد، خودش نظارت می‌کرد و مرد مؤمن با خدایی بود. و این خونه دومش و خونه اولش او بود که شد پاساج سرای حسینی که الان هم همون سرای حسینی هستش. و با رحمت خدا را بنده خدا دیگه عمرش جواب نداد. های خدای من، این مدرسه بود مدرسه جاوید، چون روز اولی که این زمین خالی بود همه جا بیازمون همه جا زمین خالی بود و این جاوید اومد این زمین داد به اداره فرهنگ که ساختنش کردنش به نام مدرسه جاوید که بچه ما تو این مدرسه میرفتن که بعدها دیگه شد دیگه چی به اسمش چی عوض کردن اینا. این زمین خالی همش اینا بیابون بود، بیابون برهود بود. ساختمون اولی که توی زمین شد این شد که مدرسه شد. البته مدرسه سرنبش خیابون شهناز که الان بانک صادراته، این اولش جاندارمری بوده، بعد شد مدرسه حافظ که شد خیابون و بعد نصفش افتاد خیابون، اومد مدرسه اینجا رو زدن که مدرسه جاوید شد. همش خونه بود دیگه، نه همش خونه بود شده مغازه. این قسمت که الان سرای حسینی شده خونه هم حاج حسین بود. البته این خونه مال جاوید بود، میز ناصر جاوید بود که باید فروختش به حاج حسین. مدت هم حاج حسین نشست توش، رفت او رو خرید، این چیدش پاساج به نام سرای حسینی که الان همجور پاساج به نام سرای حسینی هم هست. یه مدرسه جاوید. خونه الان خونه مال اولش مال محمد شمس آبادی بود. این خونه که الان شده مثلا خونه وقتی به قولن حسابش خود بکنی چرا مثلا از طرز قدیمی درش بیارن یه بار مرمتش نکنن و باشتش آدم تاریخی برای آدم صاحب چیز داشته به خاطراتی داشته باشه، میان میزنن این کارش میکنن مدل جدیدش میکنن، در صورتی که خب طرح قدیم یه خاطرات آدم توش داره. متاسفانه این کوچه باریک بود، رنبوندن پهنش کردن. خونه مثلا بلادی بود، آقای سید چیز بلادی بود، سید اصغر بلادی بود. الان ایشون چیکارش کرده؟ کردش مغازه، کردش خونه. هر چی رسالش بکنید اصلا دست به تاریخ بردن. بغل دست خونه مثلا کل ابراهیم بود، مزمل شده. بغل دستش مال یکی دیگه بود. اینا
همجور میریم جلوتر قرآن کی بود به استوار قاسم خانی بود که خونش اینجا بود. قدیم مثلا الان شد به جدید. مثلا اون ورترش مال بنده خدا بوشریا بودن که غلام زنگره اینا توی این خونه میشناسن سرنبشو. ولی الان خونه قدیمی الان اسم مال بنده خدا هستش. الان میریم تکچه بر خونه ما. من وقتش فکرش میکنی بینید خب پول خیلی کارا میکنه، به خاطر پول همه چی میزنن زیر پا. الان این گاراژ حاج قنبر آخر گاراژو هست الان توش کنه یعنی این قسمتی که الان ساختمون میبینی این کارخونه برنج کوبی توش بود. برنج سفید میکرد، چلتوک میبرد برنج وقت میداده کیلو 16,000 کیلو 16 تا قرونی. حالا بخیر 45 تومن توی مملکت. چی شد آخه؟ چی زندگی میکردیم؟ چی حال جور زندگی میکنیم؟ به روز تو روزم بدتر از بدتره. هیچی هم روز حساب کتاب خودش نیست.